و من در 43مین بهار عمرم خودم را گم کردم، نه در ازدحام سالها که در میان خاطره دستی که نوازشم نکرد و نگاهی که دوستم نداشت. چه آسان دل سپردم و چه بیرحمانه دلم را شکستند، اما هنوز در تارهای نقره‌ای گیسوانم شعله‌ای از شوق پنهان است. هنوز نسیم که می‌وزد دلم می‌خواهد موهایم را به دستش بسپارم تا شاید در دورترها دستی سر انگشتانش را میانشان گره بزند. هنوز می‌خواهم با موسیقی بهار برقصم، نه از سر فرار که از سر شوق دوباره زنده شدن. آری دل پرخونم هنوز زنده است و هنوز در جستجوی عشقی ناب است. به دل میگویم عشق